ما اشکندی رو سلام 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 خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی؟ خوشم بفرم چی کنی؟ خوبی؟ ممنون قربون سلام ای بابی چه خبره چی کنی؟ قربون سلام شوش تو چی کنی خوبی؟ سلامتی ممنون قربون بیا خدی زیر کار دارم الان میام نچی کنی نچی ری قربون سلامتی بیا بیتونی کنم بیا کام فرصت چون نچی بیتونی کنم مریض بیا این چند روز کمانو دردی که وقت خیلی دویدو در این مردم خدا نچی کنی چی ری و عمل کنه یعنی بیشتر فقط باید شما چی درد کنه با خونه و عمل کنه نیستوش خستن نه اومده عمل ندونه برکورو عمدم رفته بیرون کار داشت ولی خیلی به دست شاچیه نامرده بخواهم این چند رفتم اون بیسته بیرون میزنه و مریض همون بیرون دوباره همون هم دوم که مثلا عمل دوم یه سری هم میزنه چند بارم خیلی میمونه شاقدی شاخ در عمل خوب عمل میگیرم بخواهم مریض امروز به سر چه درد چیزی چی اومده عمل نمیدم بودا پکولی نیست عمل یعنی حیات هم ما رو گفتیم بایم خیلی بیاییم ولی عمل خیلی ناراحت دیگه دوی پتای زنجی هم میزنه از طرفداری آرزون چی آرزو پندای نیستو کوره نمیشراش دیوونه روانی کنید بدایه که بسه میمان نبود چه کنه؟ آرزو هر روز در جیری زادگی نکلنی همسر به دست موشارچی صابونه از اون طرف زنج زنی طرف و احمدی دو آرزو سی میدونه همسر به دست شارچی اون رفته شکارتی مانه چرده اون رفته شکارتی مانه چرده که خدید زمینه به سوجه الان همه باردار من بزنم به زندان رفته بیرون خواستش رفته دنبال شکارتی چه آرزو شده آرزو خوب یعنی ده آبرو سیما ندش از اون طرف همسایه همه کس دارن میزه بدبخت موچرده ای قبل دست شاچی آرزو روانیه ایشان ها نقیدناش یعنی اصلا ما کارش نوریم ده همون روزی که این بلا نوستر ما اوه من به اسمش سرار رفت سپلیت ما زوجه الان نشوی گردن ما رفته
رفته شکایت کنه چه خواهم ما چی باردارم بوم زندان خورسی باردار راستش خواستم بد بگم ولی گفتم پایش فرصت مناسبی چیه که میشناختم تیگه تا باردار نی بوی ولی اصلا بارداری ولی دویدو رفتی چه نتیجه کوریج رفتی چه بارداری بوی اصلا ما دویدو هم نبستیم بارداری و بیرون این همش فراست این نقشه چشی یعنی فراست همه هر چیزای درو بیره همش درو بیره حتی آرزون هم اینطوری چه تا علیه ما رو بیره این همه بلان و سری ما رو چشم از چند وقت آرزو حتی خواست با صبحوچی به تیم سفت بود نه آرزون زنزه آرزوی شباچی مردونست من اینطوری اصلا نیوم من اینه میری تیمشیم اصلا چه برسنه چطوری احمد الان با کور احمد سر کار رفت زایی رفت احمد رفت دنبال همین شکایت آرزو چی چرته چی اومده زیر وجه به دروغ کار منه مثلا آرزو داره کور یعنی شکایت کنه آرزو زایی و آرزو ندوش احمد بود بچه انا خیلی نسید بکن احمدی برای خونه خانوادش همش ایپردان احمد زیر نگاه تا چی زیر؟ احمده؟ ها ده احمد حتی احمد داشته؟ نو دیوونه یه نگاه حتی خانوادش هم مثل خوش رفتاری کنه اصلا هاش تو با خود اجازه دهی برای با این خانواده چی نیست چی ایتو بخاطر ده اصلا دو تیمی ببینین خوب ایدوانه ایتو الان چی اومد دفعه اومد ایتو چه احمد به سون سر قبره یعنی اصلا تعجب میشم چه آرزویی هر فعلی بحث لیکنه آرزو سه دوار بچه همسایه ما بی خیلی خوبی ایتو نبی بخاطر اصلا ننوسی اومد ایتو بی مثلا که من تعجب شو رو ما فیل چردونده ناراحت بیم احمد چه من گبر سر دستن نزن جایزه اون نگو کار اجانه ایتی میخوام گویی چند وقت مثلا مریضم رو بیسته بخاطر چه مرده دارم مثلا نیتر من چه برام رو بیسته من تای دو گم تبرای سری شده منم کورنه احمد خبری اشلی و چی اون خانواده آرزو زنگت نزد نه اصلا اطلاعاتی نداشتم به حرف علی چه آرزو مزری و ریجیلو رو شکایت کرده و تو بارداری و الان مزون تو این نشنفته همشه ما آرزو ندید اصلا نزنجی تی هم نیست نه کارم ندارم هیچ نوبتی من اصلا آرزو یا آبروریزی ایره درو برده تلاقی همسایه و دست شارچین احمد اصلا نیتره و خوش اجازه بده بره بیرون تا همسایه واسه میگه کنم هر سا ایره میگه سی ایزی نتی الان بشی تا یه توی دست در نکنه صبح نخردی؟ دست در نکنه همه متی خرد هم زیاد زورتی و این نزد آرزو هم بیایی رو اگر من بینی بیرون اون من بدونم تو آرزو کنم اگر هم نو به مررم بی هم خوش کن آرزو به سارا پای تا برو ریزی برو با احمد ایتنا احمدی کنی ایتنا نایتی ها نایتو خدا یعنی هم بارداری چی نرو ناشد یه وقتی هلیت منه بزنی به جیل یه بلیش سرت بیا عنی باز دوباره آرزو ننسوش کنم نه برات ای بوش برات ای جویلیش پس احمد داشته زیرش احمد تا احمد داشته یعنی ایما یه روز اینقدر اذیتمون چه حتی رفتیم آزمایش یه جون هم بسه سفت و دیگه نه در این حده نه بخدا بگم تو آرزو رو بود اول اجازه بدیم ایتوبی من اصلا بخدا نیامش احمد من دور خوبی بیسنجی زنم بگم دست در نکنه نیخواهم زمان چشی بیا بشی نه نیخواهم بیا بشی بیا بیا گم نیخوام الان بیا خدیجه بیا بشی خدیجه بیا نیخواهم میبر بیا این دیوونه بازمونه چطور باید چه صفت هیچی آرزو وای کشتو خوبی چه به تو خوبی کنم سوته پشتو تو ملگی صبح چی رو سر تانجی رو این مرزی چه صفت پشتو چه صفت جند آرزو تو قصد خطی تو مقصد خطی رئیست پلی خطی بیسی وزیر سر پلی تو سر یکون خدیده تو خدت چه به گوشه خوندی؟ ها چه به گوشش خوندی؟ احمد آقای احمد باشی زرینش خود با تو جولی تمامش احمد خدت کنه مزید احمد سیستم نگفتی که سیستم نگفتی سیستم نگفتی چون بهم نبود چرا سیگار نگفتی؟ پای این رات به گوش احمد خونده من از
آزار از این همش تاثیر خیلی این همسایه‌ش بشه ولی که تاثیر آرزویی آرزو میزنه ها تاثیر بده این آرزو خدیجه چه صفت جان تو بگوشش خوندی ها تو بگوشی خوندی تو بردی تو شونه ها خریده الان باردار حقی که دست خریده بدی نروی نروی خیزه بارداره حقی که بهش بگویی ها نه نروی چه صفت چه پاتر پامینی ما خریده ای خود روانه بینی تماسا من الان تو ایتاری میرم که عمل من روانی روانه بینی خلاص چه روز تابزی خب خلاص چه روز چه صفت خدی آشقار بری سر پای شاخ شیطان کنی یه روانی خدیجه فقط بگه تو بگوشی خوندی هر جا میمونه همشون بحث با خدیجه تو بگوشش خوندی باش گفتی چه نگاه مشکوم همه گود بذارم همه چی تو سیتایه اخلاقت تویه همه چی وقت بریاد آرزو تو جزری آبرویمان بردی الان بلا بشین من احمد برد ناک نبود سی تو من جود بودی احمد ایت روش کنم چی؟ احمد؟ تقصیرش بیم خوشه فما عاشقان عباسی بس حقی دست نیست احمد به یادم رو همین خبتی که نام عباسی رو عاشقان چه صفت از احمد ایت کرد تبوه شب آیر حق آشی دست احمد بیم عباسی چه صفت جنگ شرعی بعد از ایش بیر چه صفت خاطرت تو بگوش احمد گوش داری که چی احمد از ای؟ گوش داری وقت بیت ساره همه ایشناسنه اخلاق و افکار ثابتی که چی طوریه همه ایشناسنه میفهمی؟ همه فقط شدید روزایی با دور کاره با حرف بده الان باردار میخوره نای آرزو چه صفت جن اصلا خود چرده آرزو زدی زاید الان باز دوباره همون طور بگی تو بای آرزو بدش کار هر روزی ما با همین زد بس چه صفت جن همینه چه صفت عاشقت زنده میرخه همینه این بنا نمستن بابه چه صفت این آمنش دیگه خلاص شدمی همین کار چه خلاصم ایسا دخیل خواب باشم چه صفت جن الان رئیس کاری نشدی یه باردار حقی که دست بدی ببین نرو گیره خیلی بکشم نرو گیره خیلی سیم که بدبخت بیتایه گولی سر یه منم بیاسم بلی بلانه مثلا و لبم چون بیاسم ازا خوشی بچهش داری زنده میره خیلی چون نمی خوندی زفته نینا زنده میره خیلی کش ای بینی شلاش من اصلا کیلومتر یه منه خواهد تو چه صافت جن ولی تو بگوش برداخت که خوری اما همه این وقت جنیه چه صافت جن یکی جنبه روانی آخه ایسا با روانی رو ها؟ ایسا با روانی رو ها؟ روانی رو تو بدبخت ایسا چه خیلی دفعه چلی بارداره و ایسا خیلی خدیزه با بینی چه صافت جن ایسا خیلی خواستیش ایسا خیلی خواستیش روانی بینی چه صافت جن بفهمه اصلا تا ایتوریه خدیزه یه چه چی بقصد؟ تو بیا بفهمه خیلی اصلا اگر ببینه تو اوسی ایتوری میداد عمل بعدش هم سباوتی سرتیسم دابر عمل بردی تو چه آبو شما؟ تو به آبرو عمل نه همش تصویر خدش خود تصویر خد همش متاسفانه خدیجه تاثیر کار میتونه تا باز همه شرع از خود میره روانی تصویر روانی ایسا خیزه بارداره میره سیبایی باردار یه بار دست خیزه میدونه با تو فهمسی خیزه یه بار فهمسی فقط یه بار بفهم دست میگه خدیجه با عملیاتی بگویی چه صافت چه صافت خدی هیچ گویانی تریم خیلی فهمسی هیچ گوی بیا بشی از توی میرم بیا بشی چه صافت ایسان پادازه بیا آبی چه بشی بیدش کن ادخه با این رو با هر روز اون روز اولش اومدم گین آوردم این تایتایی باورشم گفت ها تاثیر تله معلش یه همون قصه نیست یه نفراست روز اول پرچه همونطوری که بهت که خدیجه باردار میبو خدیجه اون مشکل داره خدیجه اون مشکل داره اینطوری هم جایی کرده دیوونه نه فراست درما بگم من مستند دام احمد دینم فلان به امان تا بده استر من ایسا فهمه تا همه جوری کنه حتی هم یه هم قصه
یعنی چی میگین دام احمد؟ یعنی چی؟ هم دیوونه خانوادش هم دیوونه است کلهم دیوونه زمانی که چه صافت جند مزخرف چیزی خواست چرت پرتی کنی همون از این که چه صافت جند دیگه حقی داری باید دفاع کنی ها دیگه چه حقی داری هستن یه میشه زنده بینه خراچه یه میشه با چه زنده بینه خراچه یه میشه زنده بینه خراچه دیگه چه حقی داری باید دفاع کنی اصلا ده حق نمی بیت احمدی بدون که بعد وقتی ما حرفانه تره گوزه تره گوزه ها خوگا بشی آقا چیز داره تو به تیمو خواهیم حالی چنونو تو بجندی نام احمد تو به بی تیمو میگی احمد فلانه مت فلانی چی کنم و چی کنم علایومی نه علایومی زیکا دارم ببین بدبخت همسایه احمد آب بگاب رو رو برد دیگه چی میشه در احمد چی آبروش رو با؟ چی آبروش رو با؟ یا برای چه صحبت یا برای یه چقدر چه صحبت دیوونه خجالت میکش آرام مادر شما هیچ چی باش نگاه دیوونه اسم مادر شوهر بسیما خجالت میکش ما اصلا این همه وقتی مرش اینقدر بی‌احترامی چه حالا اینطوری باش رفتار چرا؟ همین چش نمی چه خود این چیزایی چه صحبت استفاده داری این چیزی با مظلوم نمایی که الان واسه که تا احمد بیاد سیش میگم چه کردی دیوونه زیکا احمد به اندازه کافی به دستت آسایی هر الانی که شد آسیده آسا بعد ببینم در دیکنه دیوونه روانیه ایگه چه؟ چه صفت تماسی باید خیلی زمونه تاهی باشی گفتی بینه چه صفت جن سیتم دارم خدرات بسی باید خیلی مثل هر چه خیلی زیگاه تمی گفتی ها راستی گم نه خدیجه یه دروغ مزخرف و آشقاله وزی اچ بی چه صفت ایسته دروغ تجاهی سوی خیلی کم دبوام روانی اون بیا آرزو بتمنج یه فقط داره بوان دش بستری داره بوان چه صافته چه صفت سوی خیلی مرده چه صفت جن بسی عشقان بله اینو بکشید بسی عاشقان بسی فرد خیلی چیکن کن چه صفت نمانی فرد چه صفت جن فرقا بایی چه صفت بسی چه دوانده دیگه ساچی دیاسی روانی آی چه داره باز کن چه صفت خیلی به این چه صفت تو با چی بخم اومم و تو چه دیگه خواهدمه اونم و تو چه چه صفت اونم و تو چه
دیش قلتی کنی میره من تصفیه چه صافت چی خیلی تو ثابت کنی میره بردی میره بخش که تکیل هر میره چه صافت چی چه خب دیر کنی تو زنده چه خبر نزن چه صافت صافت آسخواجی چیزی های قیافت چه دیگه ببینم چه دیگه پاتو ببینم کبرا چه صافت ایسو که تکیل خبر بسی باید زرد برد کنه چه صافت چیزی های قیافت از چه روی دا؟ دای چی می‌بینی؟ دای اما خوبی؟ خوبی چی می‌بینی؟ سلامتی؟ چی می‌بینی؟ خوبی؟ قربونت برم. سلامتی؟ من یه ساعتی سوچومه رو استوجه دیدم ریموت خیلی می‌طرف راست پس خدا نمی‌شه یه سری همه بزنی بودای کورنه تو بیمار بسو شیطان دیمه اصلا آرزو نیست این دیونه چی گرفتار ما بوده حضرت باز مخام تا من این کوچه میتونم برم حضرت بیام تا بیام تیشه خدا نمی‌دونه رو بگم آرزو نه تازه خریده همه چی نسیم گو هنگ بارداران خیلی هم فیز شیر نخوش جا بیرون بله دونو مالا آقای جا بیمان خدا حافظ ده خریده خیلی همه چی نسیم گو مخم چه مردردی چند روز اومد سلام مرکنن تایی دویدونی هم فویه ناره چه؟ نه یه دفعه چه برمه دردیم اسمومه میرید من چی کنین چی پرس خریده چه یا دیو آرزومه تا هیتنی که ده خریده خیلی باردارم چی ده خیلی هم خوشحالی و بیرون چی خانم میدایی چه آرزو نه به خلاص باش کنم خب من تنی باید در چه تنی هر فایزه یم با تنها یه دقیقه بینیم ما چی در طول شب آرزو 4 ساعته ما دیزای تو که درست دیوار شه بسازی چه بشه جلوش کار میچرده من رفتم دنبال کارشناس پیراتم حسابش همه چیز رفتم کنی بیام شد با جمعه کارشناس میتدیم خب دوشنی چه صافته بود رفتم خیلی سر اعصابم شد خریده میتونی چه صافته آشغال وزی تا جویلش اومد خوبت چرده بیست زرنه خوبت چرده بخواه نخواستم دست سر بود بیدم که بخواستم چه نفت داشت خیلی صافت چه صافت هیچی نخواستم بشیده بشیده چه باید چی کرد؟ دست دوی من نمیرفته دست من ایسا دایدم سینیو چه صافت آشقا آرزو خیلی مقصری دیشی من سیرتی گفتم دایی نخواه نمیدونستم بیومتن خوش داریش باشی من همه اکیدن نقششو میفقط این چه صافت گورم زنده من خراب چردونه نه فقط خواهد بشه بهش راحت شد آرزو چه صافت خیلی میبینی یه بالا دستش نیستی چه هر روزی ما باید آرزو برای من سرا من تازه نمیدونم چه صفحه آشقا دیگه تخش آقا بچه برشی بسته چرا من همین خزش کنم خود مقصبی خود چه میداد خنوی چی کنی کوی مایه چشی روانی و بیره و وی تو کنی فی سر آب دیواری و دیواری موش از این رسد توی من ما بسش نبوش هرچی او برداشت میکنم ایگون بردم چمرش نو زنبار مثلا اگه خونه بابا من خونه دارم میره دارم زنده دارم یه جامعه اما خیلی که دو خیلی خسته نیست و سرد شده آرزو دارم خونه بابا باش صحبت کن چون تو دل میخوام اگر احمد بخیسی هیبای زنده نیختم چه زنده کنی سیر رخته تا تقصیر به خدیجه خدیجه چه تقصیری داره چه
تقصیر داری این خیلی تحقیق کن میشناسی نه لا هر چی ما بی بکن اصلا خوری نهار میشناسی کثافت سنیه اصلا اون کار چه چه پیومه تیمی تو بودی آرزو کار روانی چیه داده خیلی روانی چه که من پنل ماشینه کن پنل ماشینه نیست انا لا يقول ما ابغى اجي هراني كنت از قبل مشكله كم دوش باو جوده ديما خود بترمي كنت صار عمل تو خوات چرا تایسو بنی خونه باور فقط انتظار باشی داشتی يقول بنی سال سال بره صاد رحمت و تو بوش نمی بترمي خوات چرا نه تو گولی نه خاله چینه ده اساسی نو آره خاطر نخوا سلایق نیستی چه صافه ما لا غير صحبك چه صافت منه ایتون خوب بدن به پاپلا به خانوادت بری بدن من دخانه بری بدن ایتالی دست نده به دست نده به یو سکس طرفدار شکلی تو بعد بقیه کوچی زنه چه صفحه هم پول چمرش بسته واسه پیلشه بوزی مش هديك مش عشان ما تحصل معك انا فاينل تو وين ريختي مش هديك يا ولا حاجه بلش داری روانی انت والله عشان انا خرجت حبيت روانی Usaka arzu diler خوی به ایسا روانیه ها ایسا روانیه بیرون ایسا روانیه بیرون ایسا روانیه بیرون ایتالی دست روانیه بیرون ایتالی دست احمد چه صفت چه صافت اصول به هزای من رو دیدی احمد خاصه دیسه رو ببینی ها كويس تمام نقشاش بقى خاص چی من میره بعد خاص كده و چه صافت خطی میخواد یه روستا بازی اونه مالش هستی یا چی که من چه صافت من به هزای رو دیدی ما بشیم احمد خفای احمد از وقتش از وقتش اویو و همه در حدیث یار بارسته بود زبطش کنم خزانی تو یه کاری انجام دیگه چه تو خزنی بر زي سلمان خرده خبی حدیث برای تیدو داد آرزو نمامی یه سه من چه سه ما قصری چی جمع بی سه کار ما قصری بی در چی خیلی ما قصری چی جمع بی اگر خوبی دی جمع نیوبی تو سپیلیا بیچاره سپیلیا میدیوی اینو بله بسن مدن اینو اینو سپیلیا خمیده سپیلیا سپیلیا دی بسن مدن ببینید مامان اگر تو قشنگ واسه تی خدیجه و احمد دی بسن تدا زنده تمام واسه تا خیلی هی بالا سر هی پادشاهی کنه واسه رو اشقر واسه چه صافت یعنی زدی بدون چه صفت ولکی نه که کارش روانی هم سر روانی به اما تیچی مگه دخت خیلی چه صافت چه صافت ایگام کار هر روز ما همین سنه کار هر روز ما میدر خدیزه مریض و میدر سرما خا ارزا نه بریسی زان زن کنی ارزا نه جا خش است سپا خش بروفه و انتظار داری با قضا راست کنیم کار کنیم هیچی نه من هم میتونه خوشه و چه قشنگ رو خوشه قطع خانه و قطع خانه دنیا سم سر وای نه جنیس چه صافت وای لمو بیدی لم بالاخره لعنو چه صافت ولی علیش احمد باید پیدا غیر لمو بیفتی من اصلا نخوام دویدو نو کنم زنگ زی خوش دویدو رو بیرون درمونش هم 100 سال سر من دویدو رو کیتونه یعنی اینقدر اعصابم خودم خیلی زوج است من در دور اعصابم خوب دو بیره رفتم دنبال کارشناس برام دام امروز جمعه میتریم که با هم دوش بیومه دوش هم خودم میگه تا این بعد چه دوش برده نشونه باوش اصلا چی باید دست دیدم خدیجه من رفتم من لو هی خواستم برام بیام آدم باوش جوی زنگ با کار میگه آرزو چه چیزی رو بگی زید اول نخواستم برام یه زنگ زنگ بیام دوری ما چه چیزی خندره برام رفتم برو اون با دور توش راست پلی خوشم زیر ایگه نه و فلان اون تو کار زنده و کار خاطر با سای دوری داره تا آب روزی من هر چیزی گفت ایگار اصلا دارست خب پس آرزو نمیده خوب میگیم ادعای ما آرزوی تا اونام شده باوش تو هم چردن تا خدمت میبینه ها چی خمو من میگم تا برای سرش دم قاین سیکن من تو اصولی اومه طرفداری آرزو نچردی من گفتیم که با آرزو اینو نسیم چه زنیت بزنی به اصلا طرفدار آرزوی دوباره سینما نه با خودم اصلا خیلی اصلا طوری یعنی او حرفی چی پراس هستیم زیدین تو باردار نیبونم فلان به من چه فرماسا چه خاصی گفتی باردارم اینقدر فیس چون اینقدر خوشحاله بینم اینقدر این چنون سید یعنی حتی آده آرزونم اصلا
اما چیزی ممکنه در اول پی باوش جوری نوبت احمد داشته بلش که دید داشته رو اینه از اما پیدا که با احمد سیمی بلش که اصلا خواهی احمد باش دیگه ها میخوام مثلا این احمد یعنی کی یعنی ورزشکار بیتونی برش شردن احمد خوشگل نخواستم دستش رو نکشم که بلند شکایت که نمیام کنش به زندان یعنی سیش بچه این بابا نمیدوشی سوزی نه با خدا بگم اصلا